سلام. توی بازار مالی امروز خیلی ها ارزهای دیجیتال و ارزهای رمزنگاری شده رو اشتباه میگیرن. امروز در خدمتتون هستیم تا با یه تعریف ساده تفاوت این دو رو متوجه شیم. ارزهای رمزنگاری شده یا کریپتوکارنسی در زبان فارسی اشتباهاً به ارزهای دیجیتال گفته شده. خیلی از سایت‌های فارسی زبان از کلمه ارز دیجیتال به جای ارزهای رمزنگاری شده استفاده میکنن که این یه غلط مصطلحه. ارز دیجیتال به نوعی از ارز گفته میشه که توسط شبکه‌های کامپیوتری قابلیت انتقال رو دارن. در نظر داشته باشید بعضی از ارزهای دیجیتال توسط بانک مرکزی یک کشور منتقل و منتشر میشن. به این ارزهای دیجیتال بانک مرکزی گفته میشه. مانند یوروی دیجیتال، دلار دیجیتال و یا حتی همین پولی که داخل کارت بانکیتون شما دارید. ارزهای رمزنگاری شده یا کریپتوکارنسی به نوعی از ارزهای دیجیتال گفته میشه که این نوع ارزها توسط الگوریتم‌های رمزنگاری شده تولید و منتشر میشن. همچنین این ارزها توسط همین الگوریتم‌های رمزنگاری شده منتقل میشن. توجه داشته باشید که این ارزها به هیچ بانک یا کشوری مربوط نیست و به اینها هیچ وابستگی نداره. به نظر شما ارزهای مجازی چی هستند؟ ارزهای مجازی ارزهایی هستند که توسط یک انجمن تعریف میشن و روش پرداخت داخل یک انجمن یا یک بازی هستند. در نظر داشته باشید که این ارزهای مجازی داخل فضای عادی و محیط بیرون قابلیت خرید و فروش ندارند و صرفا یک روش پرداخت داخل بازی هستند. شما یک بازی رو در نظر بگیرید مثل بازی تراویان و میتونید از طریق گل‌های این بازی پرداختی هاتون رو انجام بدین. این ارزهای مجازی هستند.